اقتصادی ترین ساوندباری که میتونید برای خونتون بگیرید ساوندبار شیائومی اینجاست که تا آخر این ویدیو میخوایم بررسیش کنیم ببینیم ارزش خرید بالایی داره یا نه. مدل نامبر این ساوندبار MDZ27DA و حدوداً 4 میلیون تومان قیمتشه و توی این ویدیو بدون هیچ سانسوری میخوایم بدیا و خوبیاشو بگیم، به خاطر اینکه هیلاتل هیچ وقت محدود خودشو نمیکنه به هیچ اسپانسری، واسه همین آزاد و راحت میخوایم که نقدش کنیم. این مدل ساوندبار شیائومی 83 سانتی طولشه و ابعادش طوری هست که حتی اگه تلویزیونتون ابعاد خیلی بزرگی داره اینو زیرش استفاده کنید زایه نیست، کوچیک نیست و بهش میخوره. 2 کیلوگرم وزنشه و خبری از سابوفر کنارش نیست، هرچی هست همینه و درایورهایی که داخلش استفاده شده و میخوایم که حالا راجع به کیفیتش و بلندیش و جزئیاتش شروع کنیم به صحبت کردن. اما بیاد یه نگاهی به طراحی ظاهریش بندازیم. استفاده از پارچه توی این قسمت جلویی باعث شده ظاهر ساوندبار خیلی حالت ارزون قیمت و اقتصادی نداشته باشه و این حسنیه که تو طراحی شیائومی بهش دقت کرده. اما جنس و متریال بقیه ساوندبار پلاستیکی که خیلی کیفیتی نداره، مخصوصا باگ قضیه توی این کیفیت دکمه هاست که وقتی لمسشون میکنید یا ضربه میزنید احساس میکنید که واقعا بی‌کیفیتن، هر آن امکان داره خراب بشه. شبیه این دکمه های قدیمی هستن که دیگه انتظار نداره این روزا توی ابزار و وسایل و گجت ها ازشون استفاده بشه. یه دکمه کم و زیاد کردن صدا هست که برای ولوم استفاده میشه، 5 تا دکمه برای انتخاب حالت ورودی، بالای هر کدوم هم یه دونه نمایشگر کوچیک LED وجود. این ساوندبار رو میتونید هم به صورت دیواری استفاده بکنید، داخل جعبه‌اش پیچ داره، پشتش هم 2 تا از این جاها هست که میرن و میکشید یه کوچولو پایین‌تر قفل میشه، هم به صورت رومیزی 2 تا پای سیلیکونی کوچیک داره که روی هر سطحی بخواید میتونید بذارید و ازش استفاده بکنید. تمام پورت‌های ورودی توی فرو رفتگی پشتش قرار دارن. یه دکمه پاور آن و آف هم وجود داره که میتونید ازش برای خاموش کردن کل ساوندبار استفاده بکنید. حالت ورودیش تقریبا کامل، تنها عیب اینه که خبری از پورت USB نیست و فلاش USB رو نمیشه بهش متصل کرد. اما با بلوتوث میتونید بهش وصل بشید و از نظر کابلی هم با AUX، هم با در واقع کابل لاینین، هم پواکس اون مدل‌های قدیمی تر و هم حتی کابل اپتیکال که کابل نوری هست و کیفیت بالایی داره، پورتاش وجود داره و میتونید که از طریق اونا به ساوندبار متصل شید. چیزی که خیلی عجیب به نظر من میرسه و تو جعبه دنبالش میگشتم اینه که خبری از کنترل نیست و وقتی خبری از کنترل نیست یعنی شما برای کم و زیاد کردن، برای انتخاب پورت ورودی و برای هر کار دیگه‌ای باید پاشید تا دم ساوندبارتون برید و اونجا این کار انجام بدید. داشتم فکر می‌کردم چرا این قسمت جلوی نمایشگری نداره که پورت ورودی رو نشون بده، مثلا رو حالت بلوتوثه، ولی وقتی از راه دور نمیتونی کنترلش کنی و باید بیای این رو انتخاب بکنی که بره رو بلوتوث، نیازی به نمایشگر اینجا هم نیست. نداشتن کنترل وقتی قضیه رو حادتر میکنه که بعضی از تلویزیون‌ها تو حالت اتصال مختلف امکان کنترل صدا با کنترل خود تلویزیون دیگه ندارن. یعنی شما وقتی ساوندبار رو وصل کردید به تلویزیونتون و دارید یک فیلمی نگاه میکنید، تلویزیون تشخیص میده که خب ساوندبار بهش وصله، پس میگه ولوم میخوای کم و زیاد کنی از ساوندبار استفاده کن و کنترل من دیگه برای کم و زیاد کردن صدا نیستش. خب حالا رو کاناپه نشستی و داری فیلم میبینی، میخوای صدا رو کم و زیاد کنی، هیچ راه حلی نداری، باید بری اونجا صدا رو کم کنی، زیاد کنی، برگردی بشینی، دوباره هر جا که احساس کردی صدا زیاده یا کمه بری تا ساوندبار این کارو بکنی. خیلی باگ بزرگیه که یه ساوندبار کنترل نداشته باشه. این یه اسپیکر پورتابل، یه اسپیکر قابل هم یا یه اسپیکری که قرار برای مهمونی باشه نیست. این برای فیلم دیدن و در واقع تلویزیون دیدنه که حتما تو این حالت کنترل برای کم و زیاد کردن یا کلا کنترل کردن ولوم نیازه. همینطوری که اشاره کردم پورتابل نیست و قراره که با برق کار بکنه. این محل اتصال کابل آداپتور یا کابل پاورش هست که توی جعبهش هست و باید به برق وصل بشه و یه کابل لاینین هم تو جعبه هست که میتونید ازش برای انتقال صدا استفاده بکنید. اما ببینیم که چه درایورهایی داره. 8 تا درایور توی این ساوندبار وجود داره. توی این ساوندبار 80 سانتی 8 تا درایور استفاده شده. از این 8 تا 4 تاشون پسیو رادیاتور هستن که توی هر قسمت توی هر طرف در واقع 2 تا پسیو رادیاتور داریم. 2 تا توییتر 75 اینچی و 2 تا درایور بیس که 2.5 اینچ هم وجود داره و در مجموع این 8 تا درایور با هم دیگه فقط 28 وات توان خروجشونه. به نظرم 28 وات توان خروجی برای ساوندباری که به برق متصله و همچین ابعادی داره و 8 تا درایور توش استفاده شده، عدد خیلی پایینیه. برای همین تصمیم گرفتم حجم صداشو یه تست دسیبل هم داشته باشم
تا بلندیش در واقع دستم بیاد. برای اینکه مقیاس یا خطکش رو خوبم داشته باشیم رفتیم سراغ JBL Flip 6. JBLی که فقط 1/5 ابعاد اینو داره. چیزی که انتظار نداشتم اتفاق افتاد و صدای فیلیپ 6 که ابعاد خیلی کوچیک‌تری داره و با باتری هم کار میکنه در واقع به اندازه صدای این ساوندبار شیائومی بلند هست. طبیعیه که انتظار داشتم یه همچین ساوندباری صدای بلندتری داشته باشه و این نقطه ضعفیه که توی ولوم صدا بهش برخوردم و باید بهتون بگم که اگه انتظار صدای زیاد دارید سراغ این ساوندبار شیائومی نمیتونید برید. اما حالا که فیلیپ 6 رو وارد کردیم بهتره که راجع به کیفیت صدا هم وقتی میخوایم صحبت کنیم یه مقایسه هم با این اسپیکر بکنیم. بهتره توضیح راجع به کیفیت صدا ساوندبار رو به 2 تا بخش جدا از هم تفکیک کنیم. یکی موقع فیلم دیدن، یکی موقع موزیک گوش دادن. تو حالتی که داری باهاش فیلم میبینی و موسیقی متن فیلم و صداهایی که توی فیلم هست و صحبت و دیالوگ بازیگرا رو میشنوی کیفیت صدای معمولی داره. خیلی نمیتونی ازش ایراد بگیری و به نظرم با توجه به پخش بودن درایورها میتونه تا حدی از پس کار بر بیاد و تو رو تو فضای فیلم قرار بده. این پخش بودن درایورها باعث میشه که از جهت‌های مختلف صدا واسه تو پخش بشه و جذابیت بیشتری داشته باشه. اما اگه بخوای باهاش موزیک گوش بدی اونجاست که احساس میکنی یه جای کار میلنگه. صدای وکال یا خواننده خیلی کم رنگه و در واقع تفکیکی از صدای موزیک و سازایی که دارن پخش میشن نداره. صدا خیلی بمه و این کار گمه، خیلی وضوح زیادی نداره. اینجا اگر با JBL Flip 6 بخوایم مقایسه کنیم کامل 1-2 لول عقب میمونه ساوندبار شیائومی و اصلا نمیتونه حرفی برای گفتن داشته باشه. تو بخش بررسی صدا آخرین ویژگی که راجعش باید صحبت بکنیم صدای بیس. صدای بیس به واسطه استفاده از 4 تا پسیو رادیاتور که تو هر طرف 2 تا وجود داره خیلی عمیق‌تر و خیلی شدیدتر نسبت به یه اسپیکری مثل JBL Flip 6 شنیده میشه و این حسن این ساوندباره. علاوه بر این 4 تا درایوری که بهتون گفتم اون 2 تا درایوری که 2.5 اینچی هستن و صدای بیس هم تولید میکنن کمک میکنن که صدای بیس این ساوندبار واقعا نسبت به قیمتش و نسبت به قدرتش کیفیت مناسبی داشته باشه. رسیدیم به انتهای ویدیو، جایی که بهتره یه بار دیگه همه نقاط منفی و مثبت این ساوندبار رو کنار هم دیگه لیست کنیم تا ببینیم ارزش خرید این ساوندبار بالاست یا پایینه. خب نداشتن اپلیکیشن و به تبع اون نداشتن امکان این که شما شخصی سازی صدا داشته باشید، یعنی شما هیچ تغییری روی اکولایزر ندارید. حتی رو خود ساوندبار بدون اپلیکیشن هم شما حالتهای مختلف یا مودهای مختلف صدا رو ندارید، مثلا حالت سینمایی، حالت موزیک، حالت گیم، فوتبال یا چیزایی. تو قسمت پورت‌های ورودی فقط جای پورت USB خالی بود. اما تو قسمت طراحی بزرگترین باگ طراحی نداشتن کنترل یا همون ریموت بود که باعث میشد خیلی نمره بدی تو اون قسمت به این اسپیکر بدیم. و آخرین نکته منفی ساوندبار هم قدرت کم خروجی یا بلندی کم صداش بود. اما بریم ستون سمت مقابل و ببینیم چه مزیت‌هایی داره. اگه شما یه تلویزیون داشته باشید که معمولا 99% مواقع اسپیکراش پشتش کار شده، فقط جابجایی اسپیکر از پشت به جلو تجربه شما رو از شنیدن یا دیدن فیلم خیلی متفاوت میکنه. کلا لذت بیشتری داره وقتی اسپیکرها به جلو میان و پرتاب صدا به سمت رو به رو، از اون به بعد انگار لول اپ شده تجربه شنیداری شما، همه چی بهتره و ساوندبار وسیله‌ایه که میتونه این کارو کنه. اما ساوندبارها معمولا وسایل گرون قیمتن، مخصوصا مدلایی که سابوفر دارن که خیلی قیمت‌های بالاتری دارن. حالا اگه بخواید با یه هزینه کم یه ساوندبار داشته باشید که صدای تلویزیونتون رو یه لول بهتر بکنه اما خیلی هزینه زیادی نکرده باشید، گزینه‌های زیادی تو بازار نیست. اون موقع است که ساوندباری که فقط 4 میلیون تومان قیمتشه ارزش خریدش براتون خیلی میره بالا و کمک میکنه که یه خلا یا گپ بزرگی که تو بازار وجود داره از بین بره و خیلی از افراد که دوست دارن ساوندبار داشته باشن کنار تلویزیونشون اما نمیخوان هزینه زیادی بکنن میتونن این کالا رو تهیه کنن. تو کل این ویدیو سعی کردم تمام خوبی بدیایی که به نظرم میرسه رو خیلی رو راست بهتون انتقال بدم و در نهایتش نمیتونم نظر قطعی بدم که ارزش خرید این ساوندبار چقدره، به خاطر اینکه اگر کیفیت اهمیت داشته باشه مطمئنا ارزش خریدش یک کمی میاد پایین، اما اگه بخواد یه آپدیت کوچیک برای تلویزیون با یه هزینه کم داشته باشید مطمئنا ارزش خریدش یهو میره بالا و در نهایت شما باید انتخاب بکنید این ساوندبار به دردتون میخوره یا نه.